و این بار از آشیانه پر گشودیم تا مشهد، درست همینجا. من محمد علی درودیم، 35 سالمه، 2 تا پسر دارم، کارمند شهرداری مشهدم، مدرکم لیسانس حسابداری و دوست دارم زیر پرچم امام حسین باشم و بتونم نوکری امام حسین بکنم. توفیق ازم گرفته نشه. نومیدی قله گناه است و صعود به این قله عمیق ترین سقوط. هر نفس که میدمد دمی میرسد و بازدمی میرود. هر نو نفس نودمتان گرم و نو بازدمتان. هر خورشید که میدمد شبی میرود و روزی میرسد. هر نو خورشید نو شبتان مبارک و نو روزتان. امشب زیر آسمان بیدار خدا بر این پرورد خاک هوشیار مهمانیم به روایت مردی از مردستان مشهد. چرا من داداشم از دست دادم؟ چرا پدرم جانبازه؟ چرا مادرم داره سختی میکشه؟ ما زندگی نمی کردیم. ما واقعا فقط مرده متحرک بودیم. بابام که دیگه زده بود به سیم آخر، اصلا متوجه نمیشد. میگه یهو یه چیزی از دیوار روبرو اومد تو. مادر من دیشب مردم. جناب آقای محمد علی درودی عزیز، چه اتفاقی افتاد؟ عرضم به حضورتون که من بابام جانباز اعصاب روانه و 30% موج انفجار داره و خیلی شرایط خاصی داریم. حالا اونا که فرزند جانباز اعصاب روانن اینو واقعا حرف منو درک میکنن. خدا حفظشون کنه انشاءالله. سلامت باشین. حاج آقامون از بچگی حاج آقام خیلی تو خونه مادرمو میزد، ما رو اذیت میکرد و خیلی ما رو میزد. ما از خونه فراری بودیم و خیلی شرایط خاصی تو خونمون بود، یعنی شرایطی که واقعا خیلی سخته. البته خب من فکر میکنم که اگه شما موافق باشید شاید واژه اذیت رو نتونیم بهش اطلاق کنیم، چون ناشی از اون آثار در واقع موج انفجار هست و دست خودشون نیست. درست. آره اذیت نبوده، ولی ما چون بچه بودیم، کوچیک بودیم، من داداشم آبجیام، واقعا این درک بهمون چون بچه درک نکنه، یک بچه‌ای که کم سن ساله تا به یک سنی که برسه این حرفا رو، این قضیه رو درک نمیکنه که جانباز این بابت جبهه بوده، رفته جبهه، دست خودش نیست. ایشون اذیت نکرده ولی خب شما اذیت شدید به هم. خب آره اذیت شدیم واقعا. هم مادرم واقعا این همسرای جانباز اعصاب روان واقعا به نظر من خیلی اذیت شدن و خیلی واقعا جایگاه بالایی دارن. واقعا همسرم عشقمه، زندگیمه، همه هستیمه، خیلی دوستش دارم. بی نهایت من هر چی بخوام بگم باز برمیگرده به همسرم. من همسرم رو بی نهایت دوستش دارم. نمیدونم بگم نگم. بارها میدیدم که پدرم خیلی بد مادرم رو میزد. خب این برای ما تاثیر داشت، میدیدیم. من داداشم آبجیام، از وقتی که یادم میاد پدرم همیشه درگیر بیماری بودن، همیشه جانباز بودن، جانباز اعصاب روانن. ما از کودکی با تنش بزرگ شدیم. این مدت تایم کوتاهی هم بود. وقتی این ناراحت که میشد مثلا موج انفجار میگرفتش و اینا، قرمز میشد، زورش چند برابر میشد و هیچ کس هم نمیتونست بگیرش. ما تا اون زمان کوچیکم بودیم، نمیتونستیم مثلا بابامو بگیریم که مادرمو نزنه. ماها هم میزد. بعد وقتی که آروم شد باز این پشیمون میشد.
خیلی برای ما تاثیر بدی داشت. مثلا به یک حالتی رسیده بودم، من یادم میاد من داداشم سال 83 داداشم فوت کرد. داداش خودم فوت کرد. یکی از علتهای فوتش به خاطر همین بابام بود. خدا رحمت کنه. خدا هم با شما هم بیامرزه. حاج آقامون شرایط داداشم چون خیلی درس خون بود، رتبه داشت تو رشته الکترونیک و به خاطر که بتونه درس بخونه، بتونه فضایی باشه که بتونه درس بخونه، بتونه این معلومات زیادتر کنه، حاج آقامون هم همش تو خونه شبا راه میرفت. خواب نداره، خیلی کم میخوابه. یعنی وقتی هم میخواد بخوابه قرصای خواب‌آور شدید میخوره که مثلا 1 ساعت 2 ساعت 3 ساعت بخوابه. شبا تا صبح تو خونه راه میرفت، نمیذاش ما درس بخونیم. برای همین داداشم رفته بود نگهبانی ساختمانی رو برداشته بود، بعد تو نگهبانی ساختمانی کار میکرد. یعنی شبا همونجا میخوابید و همونجا هم درس میخوند. روزا میرفت دانشگاه، بعد برای که کسب درآمدی هم بکنه با ماشین کار میکرد. تمام این تلاشا برای این بود که بتونه از فضای خونه بیرون باشه، آره. که درسش رو ادامه بده. بله. کار و درس و در این حال به پدرم کمک میکرد. من به داداشم گفتم داداش اگه نظرت چیه بیام کلا از این خونه فرار کنیم بریم برای خودمون یه جا خونه اجاره کنیم. و داداشم منو من کرد، گفت این چه حرفی میزنی؟ تا اینکه داداشم به خاطری که همین بیرون بود و با ماشین کار میکرد، اون شب کیشی که شب بود، شیفت شب بود، تو آژانس کار میکرد، رفته بود مسافر برده بود حرم، از حرم برمیگشت تو راه برگشت یک اتوبوسی بنده خدا راهشو مسدود میکنه، این میزنه بغل اتوبوس و از شیشه جلو پرد میشه بیرون و سرش میخوره به لبه همون جدولی که بوده، حالا مشهدی‌ها بهتر میدونن، چهار عبدالمطلب، اونجا سرش میخوره و در جا میمیره، فوت میکنه. داداش خدا بیامرزه. خدا هم با شما هم بیامرزه. این اتفاقات و این بحث داداشم دیگه تشدید کرد برای من و واقعا خیلی ناراحت کننده بود. من حتی چند ماه بود که کلا مدرسه رو کلا تعطیل کردم، مدرسه نمیرفتم، دبیرستان بودم، کلا تک تحصیل کردم. چند ماه بود که کلا هر روز که ما میرفتیم سر خود خدا بیامرز. دیگه تمام شادی ها، تمام خوشی ها، هر چقدر ما تونسته بودیم خودمون رو تو این سالها عادت بدیم، هر چقدر تونسته بودیم خودمون رو کنترل کنیم، همه از بین رفته بود دیگه. کنترلی وجود نداشت. اسم برادر چی بود؟ امیر درودی. امیر درودی. شما و امیر آقا چقدر اختلاف سن داشتین؟ تقریبا 1 سال و 11 ماه. پس خیلی به هم نزدیک بودین. خیلی برای من سخت گذشت. وقتی امیرمون فوت کرد انگار دنیا برام تموم شد. میرفتیم مثلا چند بار رفتیم دریا، میرفت جلو، من داشتم آتیش میگرفتم، بیا برگرد عقب، خیلی نرو جلو. یک اتفاقی براش میافتاد، مثلا گوشه پاش زخمی میشد، احساس میکردم قلب من زخمی شده. یعنی اینقدر برام دردآور و زجرآور بود. خیلی اینا به هم وابسته بودن چون 2 سال با هم دیگه تفاوت سنی داشتن. مثلا لباس علی و امیر ما نداشتیم. واقعا اینجوری بود که علی انگار خالی شد، انگار مثلا دیگه انگار بی‌پناه شد، انگار هیچ کی رو دیگه نداره که مثلا پشتش باشه، کمکش باشه. برادر خوب از بزرگترین نعمت‌های خداست. خدا عطا کنه. من یک شب خواب امیر خدا به اون داداشم دیدم که اینو می‌خواستم بگم خدمت شما که خوابشو دیدم و خیلی طبیعی از اون دنیا برام صحبت کرد. و گفت تو که ناراحتی و این داری عذاب میکشی و گریه میکنی، من اونجا دارم عذاب میکشم. بعد امیر گفت اومد تو اتاقش، من چند تا 12 تا آقای نورانی هم باهاش اومدن، وارد اتاق شدن. بعد از همون لحظه‌ای که سرش خورد به جدول برام تعریف کرد تا اون لحظه که رفت وارد برزخ شد و اینا، همه رو برام تعریف کرد. کل اتفاقات که براش اون دنیا افتاده بود برام تعریف کرد. بعد تو همون حالت خواب تو ذهنم بود که بیدار شدم اینا همه رو بردارم مکتوبش کنم که یادم نره. گفت اومدم اینو بهت بگم که آروم باشی. گفت تو که ناراحتی من عذاب میکشم اونجا. تعریف کرد همه رو، حتی لحظه که رفت تو قبر گذاشتنش و شب اول قبر رو، اینا همه رو برام تعریف کرد. همه این اتفاقا رو برام تعریف کرد. بعد یک دالان نورانی به سمت آسمون باز شد، از آسمون یک نور عجیبی می اومد، خیلی نور دلپذیری، حالت آسانسوری باشه اینجوری به سمت آسمون بدون که پله بردارن، اینجوری میرفتم به سمت بالا. اون نهایتش هم خیلی نور بود. این میرفت به سمت بالا، برگشت به سمت من یک نگاهی کرد و
نگاهش هیچ وقت از یادم نمیره. یعنی واقعا مثل همون نگاهایی که زمانی که زنده بود با هم دیگه، نگاه محبت آمیز و نگاه دوست داشتنی، نگاه برادری بهم نگاه کرد و یه لبخندی زد، رفت بالا. وقتی که بیدار شدم، از خواب بیدار شدم، دیدم که اینا یادم نمیاد. وقتی اطلاعات فراتر از ظرف زمان هست، فراتر از ظرف ماده، یعنی مغز شما هم هست. دقیقاً. وقتی برمیگردید اونا سرریز شده است، جا نمیگیره تو مغزی بخواید برگردونید با خودتون. فقط کلمه‌ای که آخر جملهش بعد از این اتفاقی که تعریف کرد، 3 تا جمله بهم گفت داداش شب اول قبل خیلی سخته، خیلی مواظب اعمالت باش. 3 بار تاکید کرد، یادم مونده. علی جان شب اول قبل خیلی سخته، خیلی مراقب باش. علی جان شب اول قبل خیلی سخته، خیلی مراقب باش. 3 بار تاکید کرد. علی جان شب اول قبل خیلی سخته، خیلی مراقب باش. و وقتی بیدار شدم یکم آروم شدم، انگار که اصلا غم داداشم خیلی برام آروم شد، خیلی راحت شدم. شما فکر می‌کردید وقتی که کسی میمیره دیگه تموم؟ آره. و اون طرفی وجود؟ اون طرف وجود نداره. نداره. برای همین وقتی اگه بدون اون دنیا وجود داره که هیچ وقت آدم ناراحت نمیشه از مرگ مرده، امواتش ناراحت نمیشه. اگه باور قطعی داشته باشیم که وجود داره، خب که چه ناراحتی بس. گذشت دیگه تا یک بنده خدایی ما رو اذیت کرد، خیلی اذیتم کرد. یه بنده خدای شما رو؟ یک بنده خدا خیلی اذیت کرد منو، خیلی واقعا. یعنی هم احساس میکرد که از من طلبکاره، و یه کسی که خودش رو از شما طلبکار میدونست. از من طلبکار خودش رو میدونست. خیلی منو اذیت کرد و آبرومو برد. ما هیئت داشتیم طبقه پایین خونه بابام، بعد از اینکه داداشم فوت کرد. همین مکانی که الان اینجا هستیم اینجا حسینیه بود. 12-13 سال تا 14 سال همینجا هیئت میگرفت. ولی این بنده خدا که اومد از من احساس میکرد طلبکار میدید، این اومد شروع کرد به آبرو بردن من. مثلا میومد دم هیئت اون پرچم امام حسین پاره میکرد، بنر رو پاره میکرد. ما دم در خونمون بنر زده بودیم حسینیه حضرت علی اکبر. این بنر رو پاره میکرد، پرچم رو پاره میکرد، پرچم حضرت زهرا رو پاره میکرد. به حضرت زهرا زبون املال به امام حسین و اهل بیت فحش میداد. ناراحتیم یک جوری بود که من حتی خونه فامیل نمیرفتم. ناراحتی‌های قبلم با این به همدیگه اضافه شد. بحث پدرم اضافه بود، داداشم خدا بیامرز، اینم دیگه اومده بود جمع شده بود دیگه. همونی که مثلا اونا قبلی‌ها رو یکم من آروم شده بودم با جریان خواب داداشم دیده بودم و اینا، رو هم جمع شده بود و من خیلی واقعا دیگه احساس میکردم به انتها رسیدم دیگه. دنیا دیگه برام معنایی نداره. نمیتونست کنار بیاد. خیلی متأثر بود، خیلی ناامید بود. همش میگفت چرا زندگی ما مثلا، چرا من مثلا فلانی نباشم، چرا زندگی ما اونجوری باشه، مثلا چرا ما بعد اینا رو ببینیم، حالا مثلا این دیگه طبیعیه، چرا امیر مرد. میگفتم این دنیا دیگه اصلا موندن، چون اون جریانم دیده بودم میدونستم که مردنم هست. داداشم برام تعریف کرده و اون دنیا هم وجود داره و اینا. از بیرون که اومدم هم تو خیابون دور میزدم و تا ساعت 11:30 شب فکر میکنم 11:30 شب من بیرون بودم. بعد اومدم خونه و ماشین رو پارک کردم، اومدم بالا، اومدم وارد اتاق شدم. من در رو باز کردم. میشه بلند شم صحبت کنم؟ اشکال نداره؟ بله حتما. من این در حال باز کردم، در حال طبقه بالا خونه بابام، در حال باز کردم، وارد شدم. مادرم این ور بود سنده چپ که تو پذیرایی بود و من اصلا سمت مادرم نگاه نکردم، سمت مادرم حتی برنگشتم نگاه کنم. سلام کردم، سلام. مادرم گفت سلام. بعد گفت که شام خوردی؟ گفتم نه نمیخوام شام. گفتم شام نمیخوام. مستقیم روبرو اتاق من بود. مستقیم رفتم سمت در اتاقم. همینجور مستقیم رفتم وارد اتاق، در اتاق باز کردم و وارد اتاق شدم. درم بس. اون شبی که این اتفاق براش افتاد از بیرون اومد یه سلام کرد بدونه که حتی به هیچ کدوممون نگاه کنه. مستقیم رفت تو اتاقش، درم بس. یعنی حتی مثلا چش تو چش نشد با مامانم یا با من. درو بستم. من یک تخت یک نفره گوشه اتاقم داشتم. رخت خواب، جا رخت خوابی تو اتاق من بود. من یک رخت خواب برداشتم، رو به قبله انداختم. جامو اینجوری رو به قبله انداختم و به نحوی که مثل مرده‌ها که رو به قبله میذارنشون اینجوری برگشتم اینجا.
جا رخت خوابی اینجا. من تو جا رخت خوابی رخت خواب برداشتم، یک تخت یک نفره به این برداشتم، من تخت یک نفره داشتم اینجا، جا رخت خوابی برداشتم با اینکه تخت داشتم، گفتم رو به قبله بندازم که دیگه ان شاءالله شب آخر، گفتم که ان شاءالله دیگه شب آخرمه دیگه. جام رو برداشتم اینجوری انداختم اینجا که رو به قبله باشم و دراز کشیدم. اجازه است بشینم؟ من همینجور روی زمین اینجوری جامو که انداخته بودم بالیش گذاشتم و سرم به سمت در اتاق، همینجور که نشسته بودم زندگیمو با دوباره مرور میکردم. خدای چرا برای من هی ناشکری میکردم؟ چرا داداش من فوت کنه؟ چرا بابای من اینجوری باشه، جانباز اعصاب روان باشه، موج انفجار باشه؟ معتقد بودید که هیچ کس بیشتر از شما سختی ندیده؟ آره، فکر میکردم دیگه واقعا دیگه من دیگه خیلی تو عذاب بوده، فکر میکردم که خیلی دیگه من دارم عذاب میکشم دیگه. از همه میگفتم من بدبخت‌ترین آدم دنیا ام. خودم چی فکر می‌کنم؟ من بدبخت‌ترین آدم دنیا ام. چرا من اینقدر باید بدبخت باشم؟ چرا اینقدر باید گرفتار باشم؟ چرا باید من با خدا صحبت میکردم. گفتم خدایا به حق حضرت محمد من از این دنیا بردار. خدایا به حق حضرت علی من از این دنیا بردار. خسته شدم، بس دیگه. گفتم خدایا به حق حضرت زهرا من از این دنیا بردار، خسته شدم، بس. همینجور گفتم امام حسن، امام حسین، تا گفتم خدایا به حق امام زمان من از این دنیا بردار. از این دیوار روبرو، دیوار اینجا یه بخی همون شمایل قد بلند قدش تا سقف، چشما دروش وارد شد اینجا بالا سر. قیافه به شدت وحشتناک، عصبی بود، خیلی عصبی بود، چشمای گنده کاسه خون، صورت قرمز سرخ. انسانه نیست؟ پوششش چیه؟ نه انسان بود، نه نمیشه بگو انسانی، نمیگفت انسان نیست، یک شمایلی بود، شمایل ولی خیلی عصبانی بود. حالتی که مثلا از گوشاش مثلا دود بلند میشه، از بینیاش دود بلند میشه از شدت عصبانی. دود؟ آره، این حالت دود مانند عصبانی، دود بلند بشه و خیلی هم ناراحت عصبانی بود. خیلی وحشتناک بود، خیلی وحشتناک، واقعا وحشتناک بود. صدام تو بیرون خفه شد. رنگ، پوشش؟ رنگش برافروخته بود، قرمز، سرخ، چشماش قرمز بود، احساس میکردم مثل کاسه خون بود چشماش. دست و پا داره؟ دست و پا داشت، آره. و دست و پا داشت. پوشش شاید الان حضور ذهن ندارم، ولی یک لباس یه تیکه تنش بود. چون من چراغا رو خاموش کرده بودم، یک چراغ حالت شب خواب روشن بود، یک حالت شاید مثلا لباسای تیره رنگ بود، فکر می‌کنم لباس تیره. آره، چون من یک چراغ خواب بالا سرم بود، چراغ رنگ سبز بود، اون روشن بود، یه حالت مثل تیره رنگ بود ولی خیلی ناراحت بود، چهره وحشتناک بود، از دست من شاکی بود، یک حالتی که مثلا از من ناراحت باشه، با من مشکل داشت. آها. نور اتاق که اشاره کردید که یک شبخواب سبز رنگ، آره. این چرا اشاره کردید؟ مگه نور این روی بدن او میافتاد؟ یعنی نور اتاق تأثیری روی بدن او داشت؟ نور به او برخورد میکرد؟ نور همه جا بود دیگه، روشن بود اتاق. خب بدن او هم توسط این نور روشن میشد یا نه؟ اثری رو بدن؟ نه به اون اثری نداشت. نور اتاق اثری رو بدن اون نداشت؟ نه، اون خودش نور داشت، خودش نوری داشت. آره، نه خودش یک وجودش یک نوری داشت، دیده میشد قشنگ، نگاه خودش درونش یک نوری بود ولی ناراحت بود. خودش از خودش روشن بود. از خودش روشن بود، آره دقیقاً از خودش روشن بود. ولی تیره عصبانی، مثل که مثلا میگه مثلا من چه کاری بدی کرده باشم، مثلا ناراحت بود، یه مشکلی با شما داشت. آره، بعداً فهمیدم علتش بخاطر عصبانیتش به خاطر چی بود. به خاطر این بود که من ناشکری کرده بودم. قدش خیلی بلند بود و قدش تا زیر سقف 3 متر شاید قد داشت، قد بلند بود. وارد که شد بدون مقدمه خم شد، دو تا شست پا میگرفت کشید. تا شروع کرد به کشیدن، منم همونجا چشمامو بس، همینجور که گرفت کشید، من اون لحظه من فکر نمی‌کردم این اسرائیل اومده جون منو بگیره، هیچ فکر نمی‌کردم دیگه، فقط فکر می‌کردم گفتم یه شاید جنه، گفتم شاید این جنیه، یک چیزی، چون درباره جن قبلا خیلی چیزا شنیده بودم، گفتم شاید جنه. چشمامو بستم از لحظه ورود تا جایی که
60 پا رو گرفت چقدر طول کشید؟ فکر میکنم شاید 10 ثانیه 10 ثانیه. 10 ثانیه خب تا این 15 زمان ثانیه. 10-15 ثانیه. آره. خب این زمان زیادی هست. بله. یعنی بلافاصله نیومده پا رو بگیره. اول که بارشو با عصبانیت بهم نگاه میکرد. پس یه مدتی ایستاد و آره نگاه کرد. نگاه کرد با عصبانیت ایستاد بهم نگاه میکرد. آره. خب در مدتی که نگاه میکرد شما چه میکردی؟ شما درازکش بودین. شدین بشینی؟ اصلا نمیتونستم تکون بخورم. اصلا اینقدر من ترسیده بودم، وحشت کرده بودم، هیچ کار نمیتونستم بکنم. فقط نگاه میکردم. نگاه میکردم. بیدارم بودم، داشتم قسم میدادم، خدا رو به 14 رسول قسم میدادم. بیدار بودم دیگه. قشنگ روبرو، البته مثلا تو خواب باشی، مثلا تو خواب ببینی فهم میکنه تو که بیداری یک چیز اینجوری بیاد تو وارد اتاقت بشه. از تو دیوارم وارد شد. یعنی شما این گفتگویی که داشتین لب تکون میخورد؟ یعنی داشتید حرف میزدید با لب یا تو ذهنتون بود؟ نه قشنگ صدا رو بیرون میومد. قشنگ میگفتم، قسم میدادم. پس کاملا بیدار بودین؟ بیدار بودم. آره قشنگ داشتم قسم میدادم. قشنگ خدایا به حق حضرت علی منو برد، به حق حضرت محمد منو برد. چشم باز، دهان باز، صدا قشنگ پخش میشه تو اتاق. میشه. آره و 14می رو که گفتید این اومد. پس هیچ خوابی در کار نیست؟ نه بیدار بودم، خواب نبود. قشنگ بیدار بودم. پلکا هم بازه؟ پلکا باز. قشنگ دیگه داشتم نگاه می‌کردم. وارد که شد اینجوری 15 ثانیه نگاه کرد. اول نگاه کرد، من چنان وحشت کردم. خدا کنه دفعه بعد اینجوری نباشه. خدا کنه با قیافه خوش بیاد، قشنگ بیاد. و تکون نخوردی؟ آره فقط نگاه کردی؟ ترسیده بودم. داد نزدین؟ پاشین بشینین؟ نه فقط نفسم اینجا بند اومده بود. تو گلوم بند اومده بود. اصلا نمیتونستم تکون بخورم، نمیتونستم صدا در بیاد. صدا منجرم در. پس صدا قطع شد؟ صدام قطع شده بود. اصلا از شدت استرس، نگرانی صدام قطع شده بود. صدا توی حلقوم قطع شده بود. آره. دست و پا هم دیگه تکون نمیخوره. فقط تماشاگر بودم. آره. و همه اینا ناشی از حضور و نگاه اون بود. خیلی 10-15 ثانیه. بعد اومد جلو، 2 تا 60 پا رو گرفت کشید. کشید. خب پا تکون خورد؟ پا رو گرفته دیگه؟ آره قشنگ احساس کردم درد گرفت. 60 پا رو گرفت. شما کل بدن حرکت کرد راه افتاد؟ نه داشت میکشید. خب درد گرفت، به شدت درد گرفت. من دیدم داره میکشه. بعد همینجور که داشت میکشید من تو سرم امواج، مثل امواج رادیو هست، رادیو که عوض میکنیم. بله. رادیو عوض میکنیم، چه صدایی میده؟ این صدای ویز صدای پیچ در پیچ میپیچه تو هم دیگه. یک صدایی که اصلا نامفهومه، تو هم دیگه میپیچه. یه صدای ویز توی گوش من میپیچید و اون بیا هم دعوت میکرد، ولی من ایستادم، نرفتم. بالا رفتن متوقف شد و من آزار میدیدم. بعد احساس میکردم 2 تا چیز داره ازم جدا میکنه. 2 تا چیز ازم جدا میکرد. مثل شما از این ورچسبایی که روی دیوار میچسبونن، روی سنگ میچسبونن، یا در خونه ها مثلا مال این تبلیغاتا که میچسبونن ورچسب، دیدین وقتی یک مدت طولانی ورچسب روی در میچسبه، روی سنگ میچسبه، وقتی میخوای بکنی چه جوری کنده میشه؟ یه چیزی میمونه، یک چیزی تاش میمونه، به سختی کنده میشه. یا مثل این که مثلا گوسفند رو دیدین شما وقتی دارن ذبح میکنن و وقتی میخوان بادش میکنن، وقتی باد میکنن این میخوان پوست ازم بکنن، چه جوری میکنن پوست رو؟ بادش میکنن، مثلا یک مشتی میزنن میکنن. من دیدم، چندین بار دیدم مثل این چجوری اینو میکنن. این داشت 2 تا از هم دیگه جدا میکرد. یا ولی حالا این مثلا شما حساب کن این پوست رو بخواد بکنه بدونی که باد بکنه، فقط با مشت بزنه بکنه. اون پوسته جسم من بود انگار، اون وسط، اون گوشت وسط روح من بود تو اون وسط. اون یک کاشی وقتی میچسبه کنار دیوار پشتش سیمانه، دیدین پشت سیمان میره داخل این کاشیه، نفوذ پیدا میکنه، یا این کاشی به این متصل، خیلی اتصال پیدا میکنه. احساس میکنم 2 تا چیزی که خیلی با هم دیگه تعلق دارن، با هم دیگه انس گرفتن. خیلی این 2 تا چیز داشت آدم دیگه جدا میکرد. بعد به شدت هم دردآور و زجرآور بود. از درون داشتم میسوختم، نمیتونم بیان کنم. انگار تک تک سلولام داشت آتیش میگرفت. بعد انگار که پوست دستمو داشتن اینجوری میگرفتن میکندن، پوست بدنمو داشتن میگرفتن میکشیدن میکندن. زمانش برای من شاید اندازه سالها طول کشید. توی مدتی که داشت جونمو میگرفت من اندازه سالها داشتم زجر میکشیدم. تو ذهنم میگفتم شروع کردم به قرآن خوندن.
بسم الله الرحمن الرحیم، از سوره هم، قل هوالله، ناس، فلق. صدا هنوز قطعه؟ اینا تو ذهنتون میخوندید؟ تو ذهنم میخوندم. چون دیگه صدا قطعه. صدا نه، تو ذهنم داشتم میخوندم. تون آیت الکرسی رو خوندم. آیت الکرسی رو خوندم. با سرعت میخوندی؟ تون داشتم میخوندم. این ول نمیکرد. ولم نمیکرد. هر چی قرآن میخوندم این ولم نمیکرد. از آخر گفتم یا حسین یا ابوالفضل، ول نمیکنه. یعنی این از قرآن فرار نمیکرد؟ نه، فرار نمیکرد. بعد دعای فرج خوندم. اللهم کل ولیک وجدت الحسن. دعای فرج خوندم، ولم نمیکنه. این موجودی نبود که از قرآن فرار کنه. گفتم بعد به ذهنم رسید، گفتم این چیه که نمیره؟ گفتم خدایا به چه ول نمیکنه؟ چشام باز کنم، کجایم؟ چی شد؟ چشامو باز کردم. اگه چشما بسته بود؟ چشمام بسته بود از ترس. آره. گفتم چشمامو باز کنم ببینم چیه. خب موقعی که چشما رو بستین دیگه نمیدیدین؟ نه، نگاه نمی‌کردم. پس پلک بستین دیده نمیشد؟ دیگه نمیدیدم. پلک باز میشد میدیدین؟ نه، الان بهتون میگم. من اونجا که اون لحظه که خم شد، من چشمام بستم از ترس، شدت ترس. نمیخواستم ببینم، یعنی خودم با اراده خودم حتی نمیخواستم ببینم. بله. گفتم خدا چشمام باز کنم ببینم چی شده. گفتم چشمام باز کنم ببینم این به کجا رسیده؟ کجا رسید؟ چی شد؟ چشمام باز کردم دیدم سرم اومده وسط شکمم. سرم اینجا بود. خدا شاهده، یعنی من مونده بودم، کپ کرده بودم. ابوالفضل، یعنی خدا شاهده، من این سرم اینجا بود، این سر جسمم بود، سر روحم اومده بود اینجا. قشنگ دیدم سرم اینجا بود. محمد علی میبینه که قبل از اینکه چشماشو ببنده از این 2 تا حدقه از اینجا نگاه میکرد. دقیقاً. چشما رو بسته، این اتفاقات رخ داده. الان که چشما رو باز میکنه میبینه که از این ناحیه داره نگاه میکنه. دقیقاً من نگاه کردم دیدم سرم اینجا، یعنی با اینجوری برگشتم، بعد تا پایینم نگاه کردم، اونم نگاه کردم، سر آوردید پایین که به اون موجود نگاه کنید، دیدید که فاصله انقدره. دیدم سرم اومده وسط شکمم، یعنی پاهم اینجا بود. بعد نگاه کردم پاهم کش آمده بود، کشیده شده بود. پاهم کشیده شده بود. یعنی این اندازه از پایین بدن از پا خارج شده بود. احسن. دقیقاً اینقدر پام از بدن خارج شده بود. دقیقاً مثل همین بدن، شکل همین بدن، همین پا. انواع خروج از کالبد در گزارش‌های تجربه‌گران نزدیک به مرگ به 2 دسته کلی تقسیم میشه. خروج به یک باره، به این معنا که تجربه‌گر گزارش میکنه من خودم رو بیرون از بدن دیدم و متوجه نشدم که چطور و چه زمانی از بدن خارج شدم. دسته دوم خروج تدریجی هست. در دسته دوم یعنی خروج تدریجی اعلام میکنه گزارشگر که من به چه طریقی و از چه سمت کالبد خارج شدم. در این بین بیشترین تعداد رو، یعنی در دسته خروج‌های تدریجی بیشترین آمار و تعداد رو خروج‌های از سمت سر به خودش اختصاص میده. در چنین حالتی تجربه‌گر اعلام میکنه که سیالی یا حرکتی گرم از سمت پا حرکت کرد و به سمت سر وقتی که می اومد سرما و بی حرکتی به جا میگذاشت، یعنی پا سرد میشد و این گرما بالا می اومد. این گرما تا به جایی رسید که به حلقوم رسید و خروج نهایی من از دهان یا سر رخ داد. پس خروج از سر بیشترین آمار رو در خروج‌های تدریجی به خودش اختصاص میده و در مرحله دوم انواع دیگر خروج از قفسه سینه، خروج از پا که آمار کمتر و معدود و محدودی رو به خودش اختصاص میده. الان محمد علی اینه دیگه، اینی که الان رسیده. دیگه اون نبود، دیگه اون جسمه هیچ نبود. اون محمد علی نیست. هیچ حسی به اون نداشتم. بله. آره دیگه هیچ حسی. یعنی اون 2 تا چشم اون بالا جا مونده. آره دیگه من اون اصلا کار نمیکنه اصلا. اون 2 تا چشمی که داره کار میکنه اینجاست. دقیقاً. آره اون دیگه حسی به اون بدن نداشتم. پس اونجا کاملا احساس کردی که محمد علی منم، نه این. دقیقاً. آره دقیقاً اون بود. این که محمد علی نیست. اون نیست. اون مثلا یک چیزی بود، یک وسیله بود. البته یک وسیله احساس یه پوسته است که جا مونده. یک چیزی مالت یک وسیله بود. نگاه کردم دوباره وحشتم کرد. گفتم دوباره شما ببندم. بستم. بعد یکم ادامه دار شد، بعد ولم کرد.
و این وقتی این محمد علی که به اینجا رسیده چشم ها، بله. وقتی چشم رو ببنده نخواد ببینه میتونه نبینه دیگه. آره بله. قشنگ بستم چشمام دیگه ندیدم بستم دوباره چشمام بستم، چشم روحم انگار چشم روحم دوباره بسته شد و دیگه ندیدم تا یک دفعه راحت شدم. یه چیزی داشت منو میبرد بالا به همون سمت، اینور اونورم نمیتونستم برم، فقط جهتم به هم میخورد، کله ملق میشدم، دور خودم میچرخیدم، رو هوا معلق، آرام میرفتم. آقا اینقدر ما بالا میرفتیم که گهی این پایین نگاه میکردیم، ترس برامون داشت، باور قش میکردم. گفتم این چیزی که داره منو میبره بالا ول کنه، میافتم تیکه پاره میشم، قش میکردم، از بیهوش میشدم، چشام وا میکردم، وای تو این بیهوشی من بالاتر اومدم. از وحشت چشمامو صف بسته بودم و نمیدونستم میخوام الان عاقبتم چی میشه و کجا میرم. یه لحظه ول کرد، احساس کردم راحت شدم. نمیدونم چجوری بهتون بگم، راحت شدم. مثل یک پرنده واسمون داره پرواز میکنه، چقدر سبکه. مثل این قاصدک که شما وقتی قاصدک‌ها دیدین تابستونا در میاد، تو علف‌ها در میاد، وقتی فوت میکنه این یک دانه قاصدک چقدر سبکه تو آسمون، چقدر سبک بود. مثل یک دانه قاصدک شده بودم، سبک. نه دردی داشتم اونجا، دیسی که من داشتم، دیسی گردنم هم بود، نه دردی داشتم، نه چیزی، سبک شده بودم. چشما هنوز بسته است؟ هنوز نگاهتون قطعه؟ نه، تا راحت شدم نگاه کردم دیدم من اینجا واسادم، نگاه کردم اینجوری واسادم، بدنم اینجوری افتاده جلوم. یعنی چرخیده بودین رو به بدن شد؟ دقیقاً اینجوری که چیز کرد. من یه لحظه من دیدم برپا واسادم، بدن تغییر حالت قشنگ خوابیده بود، چشم بسته خوابیده بود، چشماش بسته دیگه، چشما بسته خوابیده بود قشنگ. آثاری از تقلا، دست و پا زدن، پتو به هم بخوره، مچاله شده باشه؟ نه خیلی صاف، همینجوری قشنگ رو من خوابیده بود. بله. ولی احساس میکردم صورت یکم ناراحت بود. آره صورتم اینجوری حالا تا اخم کرده. چهره فقط چهره کم ناراحت بود. فقط تو چهره مونده. چهره ناراحت بود. آره یعنی مال همون لحظه اولی که شستو گرفته و کشیده. آره. یک فشار تو چهره و دیگه هیچ. آره یک چهره ناراحت تو صورتم بود. آره چهره ناراحت. یک چهره ناراحت. ولی اینکه مثلا دست و پا زده باشه، پیچیده باشه، هیچ نتونست رو تکون بخوره دیگه. نتونست. اون محمد علی که من جسمم بود هیچ کاری نتونست بکنه دیگه. بنابراین برای شما میفرمایید انگار سالها طول کشیده. خیلی ولی برای اون بدن نه. آره یه لحظه بوده، درسته؟ چند لحظه بود. آره چند لحظه بوده، انقدری که فقط تونسته یه چروک تو چهره ایجاد بشه. فکر می‌کنم اون چروک همون لحظه بود که گرفت کشید دیگه، لحظه اول. آره بعد نگاه کردم به بدنم، گفتم خدایا چی شد؟ من رفتم، مردم، واقعا مردم. همون لحظه وحشتم که گفتم من مردم، تمام شد. تمام روحم استرس بود، ناراحتی بود. بعد خیلی ناراحت و نگران بودم، شروع کردم به داد زدن. بعد داد زدم، عذرخواهی می‌کنم. زنده باش. اون موجود چی؟ اون نبود دیگه، رفته بود دیگه، هیچ کس. من بودم و تو اون پایین پا بود. این رو به بدنم نگاه کردم. بعد که استرس شد به پنجره اتاق نگاه کردم، به پنجره، یک پنجره داشت بالا، نگاه کردم به پنجره، نگاه کردم البته پنجره نورگیر داشت، نگاه کردم. بعد برگشتم، دقیقا من یک اینجوری اومدم اینور، یک چند قدم اومدم اینور، برگشتم اینور، یعنی برگشتم یکم زاویه پیدا کردم، به اینورم نگاه کردم ببینم نیستش، دیدم نیست. برگشتم نگاه کردم دیدم نیستش. داد زدن از کی شروع شد؟ بعد دوباره برگشتم به سمت اتاق خواهرم. بله. برگشتم به سمت اتاق خواهرم، رو به سمت اتاق خواهرم که واسادم. گفتم مگه در اتاق بسته نبود؟ در اتاق بسته بود. تو اتاق بودم، تو اتاق خودم بودم. پس رو به اتاق خواهر یعنی چی؟ اتاق اونور اتاق خواهرم بود. یک نورگیر بود وسط اتاق. این حالت شما پاسیون بالا، نورگیر سقف پشت عموم، طبقه دوم، طبقه اول انگار میشه. طبقه اول، هم کف نه اول.
این پنجره، اون پنجره، یک پنجره هم دقیقاً مثل پنجره من، اتاق پنجره خواهرم بود، خواهرم بود. یک پنجره هم اون داشت. رو به پنجره نگاه می‌کردم، این پرده نبود، یک پرده اتاق آبجیم اینجایی الان که من رفتم خونه خودم زندگی میکنم. اتاق آبجیم اون ور بود. من اینجا نگاه میکردم، از این پرده به اون پرده اتاق آبجیم نگاه میکردم و نگاه کردم به پنجره. نگاه کردم به پنجره، گفتم داد بزنم که کمکم کنه. بیاد کمکم کنه من برگردم دوباره تو جسمم. از خواهر کمک بگیرم. آره از خواهرم کمک بگیرم، از بابام پایین تو زمان تو حسینیه میخواد، طبقه پایین اتاق تو حسینیه داشت. بعد یا با بابام صدا بزنم بابام بیاد کمکم کنه. شروع کردم به داد زدن. چی گفتی؟ کمک بابا، مامان، آبجی، هر چی صدا میزدم اینا جلومو نمیشدن. صدام اصلا ولوم نداشت. من اونجا احساس کردم. بعد جالبه، من چون هیئت داریم دیگه، ولوم دستگاه آمپلیفایر رو وقتی میخوای زیاد کنی، مثلا این ولوم میچرخونی آخرش یک تایی داره دیگه، یک انتهایی داره دیگه، به یک تایی که برسه دیگه زیادتر نمیشه دیگه. اینجا نداشت، این ولوم نداشت، انتها نداره، هر چقدر بخواید بلندتر، هر چی اراده میکردم بلندتر صحبت کنم میتونستم، میشد، امکان داشت. یعنی اگر اون کسایی که زنده بودن، کسایی که اطراف من بودن، مامان بابام اینا کسایی بودن، صدا منو میشنن، مطمئنا کر میشدن از شدت صدای من. واقعا صداش جوری بود که گوش آدم شاید اگه به زمان امروزی ما حساب کنیم کر بشه گوش آدم، اونقدر نال زیاد بود. شما دست و پا که داشتین دیگه، بدن دست و پا داشتم دقیقاً مثل این بدن، فقط یکم قد فکر می‌کنم نرمال‌تر شد. من قد بلندم، من یکم فکر می‌کنم قدم یکم نرمال‌تر شده بود، یعنی یکم فکر می‌کنم کوتاه‌تر شده بود. حالا احساس این احساس به من دست داد. و حس و حالتون چی بود از این بی‌پاسخی؟ به شدت استرس گرفته بود بدنم، به شدت ناراحت بودم، نگران بودم، به شدت که دنبال یکی بودم، یک دستاویزی بودم یکی منو نجات بده برگردم دوباره تو جسمم دیگه. گوش اگر گوش تو بود، بله، گوش مادی، بله. ناله اگر ناله من غیر مادی، بله، آنچه البته به جایی نرسد فریاد است اونجاست. دقیقاً. بعد برگشتم به سمت در اتاقم، گفتم برم تو حال به مادرم بگم مادر تو بیا کمکم کن. فقط همین به ذهنم رسید. گفتم برم تو حال به مادرم بگم مادر تو بیا کمکم کن که برگردم. رفتین؟ بدو کردم با شدت بدو کردم به سمت در اتاق که در باز کنم، برم تو حال بگم مامان بیا کمکم کن. و زمان انداختم رو در که دستگیر در رو بکشم، از در و دیوار رد شد. نگاه کردم دیدم پاهام تو اتاقه. بعد من اینجوری خم بودم، به این حالت خم بودم، خودم احساس میکردم خمم. بعد جالب میگه من کمرم خم بود، کمرم درد نمیگیره. من کمرم خم بود دیگه، شما نکم کمر خم بایستی چجوریه؟ چون میخواستین در رو بگیرین، دیدم در نشد، یه لحظه خم شدم. آره دیدم در و چیز نداره، ترسیدین ایستادین. بعد برگشتم به بالا نکردم، در بالا کمرم رد شده بود، یعنی من در اینجا بود. برگشتم به سمت دیوار، دیدم شانه چند چپم داخل دیواره. این دیوار بغل در. برگشتم به سمت دیوار نگاه کردم، کلید کولر آبی که توی حاله، تو حال بغل این دیواره، بغل در اتاق. یعنی از وقتی می‌خواستم وارد اتاق بشم، از اون سمتی که اومدم وارد شدم، این سمت راست کلید کولر آبی رو دیوار. شانم بود، شکم اینا همه از در رد شد. دیدم در اینجا تو شکم، پام تو اتاق بود. در اینجا بود، این شانم تو این دیوار بغل بود. این در قشنگ داخل این دیوار اینجا بود. انگار اینجا بود. تا اینجا تو دیوار بود. بدنم اینا تا اینجا تو دیوار بود. بعد برگشتم به سمت اینا نگاه کردم، به پایین نگاه کردم، به بالا نگاه کردم، با شدت اضطراب و ناراحتی و استرس. اینکه من چرا اینجوری شد؟ چرا من اینجوری شدم؟ اینا با همین شدت که نگاه می‌کردم، برگشتم این کلیدای کولر نگاه کردم. نگاه کنید. به اینا نگاه کردم، دیدم داره نور میخوره بهش. کل حال خاموش، نور نبود. یک چراغ تو آشپزخانه روشن، مادرم موقع شبا چراغ روشن میکرد. دیدم چراغ داره میخوره به این. نگاه کردم این کلیدو، دوباره برگشتم به سمت حال نگاه کردم. اینجوری نگاه کردم دیگه، با حالتی که مثلا نمیدونم ما میگیم کپ کردم. یعنی دیگه موندن دیگه. حالت هنگ بکنه دیگه موندن. فهمیدم دیگه مردم. به سمت حال نگاه کردم، دیدم مادرم، من ندیدم چجوری مادرم خوابید، چه پتویی برده بود تو اتاقم.
میگفت که مثلا من ندیده بودم که مامان چه پتویی استفاده کرده، چه لباسی تنش کرده. مادرم هر شب یک جایی میخوره، یک شب اینجا میخوره، یک شب اونجا. اون زمان قبل از اینکه اتاق نداشتی که من اومدم ازدواج کردم رفتم خونه خودم، اتاق دار شد مادر. هر دفعه یک جایی میخورید، مثلا یه بار این ور حال، یه بار اون ور حال، یه بار اونجا. همیشه هم اعتقادش میگه جا برای انسان نیست، انسان جا نداره. مادر آره، یک وقت مثلا بالیش میذاره زیر سرش، رو قالی میخوابه با یک چادر. بعد پسرش جا داشته باشه برای خواب. آره، خودش هر جا شد. اصلا تعلق نداره. مادرم خیلی آدم مؤمنه، زن مؤمنه با خدا، به شدت صبور. یعنی هر کی دیگه جای مامان من بود تا حالا 100 بار سکته کرده و مرده از رفتارهای بابام. یک جانباز پدر محترم، 100 جانباز مادر محترم. برگشتم به سمت مادرم نگاه کردم، دیدم اینجوری خوابیده و به مادرم نگاه کردم، دیدم یک پتوی سبز روش انداخته به سمت در اتاق من، روش به سمت در اتاق منه، به سمت در اتاق من نگاه میکنه و اینا. چشماشم بازه. من مادرم وقتی میخوابه تو خواب چشم باز میخوابه. من نمیدونم دیدین هم چه انسانایی. من مادرم اینجوری وقتی میخوابه چشماش بازه میخوابه. من ندیدم چه پتویی برداشته بود از تو اتاق من، چه رنگی برداشته بود، چه پتویی برداشته بود و کدوم پتو رو برداشته بود و کجا خوابیده بود. چون من ندیدم. یعنی موقعی که رفته بودید توی اتاق بخوابید ندیدید که اصلا مادر ندیدم چه پتویی برداشت و کجا رفت استراحت کنه؟ چه پتویی برداشت، چه رنگی برداشت و اینا. بعد نگاه کردم دیدم یک پتوی سبز روش انداخته. یک پتو سبز هنوز هم هست داریم. این پتو سبز رو روش انداخته و به سمت در اتاق من. محل خوابیدن، رنگ پتو و حالت چشماشون رو دیدین شما. آره، اینا رو میخوام بگم چون که بعدش که اومدم بیرون دیدم همون حالت. همونجور که در مثلا شکم من بودشو، من دیوار دستم رو دیوار بود، همینجور تو همین حالت همینجور داشتم نگاه میکردم بهش و اینا. بعد یه لحظه نگاه کردم اینو میخوام اونجا به ذهنتون نرسید که حالا دوباره داد بزنم صداش کنم؟ نه دیگه فهمیدم دیگه رفتم، گفتم دیگه تموم شد دیگه. من اونجا گفتم دیگه تموم شد دیگه، من رفتم دیگه، من مردم. به خاطر همین از در گذشتن دیگه. آره دیدم که اینجوری شدم. از در گذشتید متوجه درگذشت شدید. اسرائیل دیدم. آره دیدم و در و دیوار رد شدم، شانم تو دیوار. البته اینو من عرض کنم، این که میفهمید اسرائیل، ما این کلمه ای هست که از محیط یاد گرفتیم. همون موجودی که اون خودش رو معرفی نکرد. آره یک موجودی که آمد جون منو گرفت، از هم دیگه جدا کرد و اینا. بعد من همینجور داشتم با مامانم مادرم نگاه میکردم، گفتم تموم شد. تو دلم گفتم، با خودم صحبت میکردم، گفتم تموم شد. بعد یه لحظه گفتم خدایا. بعد گفتم خدایا، خدا رو احساس میکردم، تمام اطرافم خدا رو احساس میکردم. یعنی خدا رو نمیشه با زبون گفت، بیان کرد، نمیشه با حس گفت، باید حتما بری تو اون عالم تا بفهمی. احساس میکردم، دیدم همه چی دست اونه، تمام قدرت دست اونه و هست و حضور داره. دقیقاً احساس میکردم از رگ گردنم بهم نزدیکتره، از این رگ گردنم احساس میکردم به خودم نزدیکتره. بعد همه جا هست در صورتی که هیچ جا نیست. این که از رگ گردن نزدیکتره، خب جمله معروفی که ما شنیدیم. اونجا داشتید به این جمله معروفه فکر میکردید؟ نه درک میکردم که بهم نزدیکه. یعنی از این درونه، اصلا درون منه، بهم خیلی نزدیکه. یعنی اینجا اطلاعاته، اینایی که میفرمایید اطلاعاته. آره. اونجا درک بود. آره نمیشه منم بگم. آره چیزایی که مثلا میتونم بگم اینه، در همین حده، نمیشه خیلی توضیح بدم. دقیقاً احساس میکردم داره بهم قشنگ توجه میکنه که من چی بگم، چی دارم، چه خواسته ای دارم، میخوای چی کار کنی، چه کار کنم. ما دقیقاً داشت بهم توجه میکرد و احساس میکردم که هیچ چیز بالا دست اون نیست. یعنی همه چی دست اون بود. با چشم دل، انگار چجوری بگم، با چشم دل میتونی ببینیش. اونجا من دیدم، با چشم دلم دیدم خدا رو. انگار این بدنی که داشتی مانع شده بود که اینو متوجه بشی. آره. حالا اون از شما کندن متوجه شد. آره دقیقاً احساس کردم، با چشم دل داشتم درک میکردم خدا رو. بعد باهاش صحبت میکردم، اون داشت بهم گوش میکرد، قشنگ توجه میکرد. احساس میکردم داره، انگار که مثلا شنونده بودنشو متوجه بود. آره احساس میکردم جسم نبود که میگیم جسم، احساس میکردم گوشیشو گذاشته لب دهن من. در این حد اینقدر داره بهم توجه میکنه، اینقدر داشت بهم توجه میکرد. به ذره ذره وجود من داشت توجه میکرد.
خیلی مهربون بود، خیلی مهربون بود، خیلی خیلی عزیز بود، مهربون بود. احساس کردم خیلی مهربونه، خیلی عزیزه. صفحه باز شد دوست دارم، یک صفحه باز شد، ارتفاع مثلا شما بگو 4 متر 5 متر 6 متر در طول 30 متر 40 متر. همه رو میدیدم، همه رو، تمام این چیزها رو میدیدم، تمام زندگیمو میدیدم. یک صفحه رو سرم باشه، تمام زندگی تک تک وقایع مثل این گالری گوشی هست که وقتی شما گالری رو میذاری چجوری فیلم‌ها کنار هم مربع هستش، دیدین که مربع کنار هم. یک صفحه اینجوری باز شده بود، تک تک فیلمام داره رکورد بود، داشت نشون میداد، داشت بهم همه رو داشت نشون میداد. واقعا همه اعمالمون ثبت و ضبط میشه، به والله ثبت و ضبط میشه، به والله کار خدا خیلی درسته، خیلی درسته. همه اینها رو میدیدم، تک تک اینها رو میدیدم، به تک تکش هم توجه میکردم، مغزم هم هنگ نمیکرد. یعنی اون مغز با این مغزه که الان با شما دارم صحبت میکنم، اگه با شما صحبت میکنم اصلا اون ور استودیو رو من توجه نمیکنم بهش که دارن چی اتفاقی داره میفته، چه اتفاقی داره میفته. اون فیلم بردارا دارن فیلم میگیرن، تک تک فیلم بردارا دارن فیلم میگیرن، صدا بردار داره صداشو ضبط میکنه، این استودیو هستش و اینا داره، همه هر کی داره کار. وقتی دارم با شما صحبت میکنه به اونا توجه نمیکنن دیگه، درسته؟ نمیتونم توجه کنم، یعنی اگه بخوام توجه کنم هم نمیتونم. اونجا من احساس کردم به همه اینا داشتم توجه میکردم، به تمام این وقایع زندگیم داشتم به همه نگاه میکردم، به همه هم توجه میکردم. بعد داشتم نگاه میکردم زندگی، همینجوری داشتم اعمالمو نگاه میکردم، تک تک از اولی که من بچه بودم، از اون لحظه‌ای که من یعنی فهمیده بودم که بد و خوب میفهمیدم، از اون لحظه که بد و خوب میفهمیدم، درک داشتم به عالم، همه رو میدیدم تا اون لحظه‌ای که من مرده بودم. این فیلم مانند این بود که واقعا فورکی هم بالاتر، خیلی کیفیت طبیعی. این فیلم ها به صورت 10 بعدی بود. نمونه هایی هست از تکرار یا مرور زندگی، نمونه هایی هست که به یاد داشته باشی؟ بله، الان خدمتتون عرض میکنم. مثلا من تو داشتم میدیدم یک صحنه برام اتفاق افتاد، نزدیک خونه بابام یک باغی بود، دیوارش ریخته بود. این دیواره که ریخته بود صاحب باغم مثل که نبود، مثلا کجا بود نمیدونم، الان شده اونا خونه های خیلی شیک و بزرگ شده، نرسیده بودن به باغ. میوه هم خیلی تک توک درخت‌ها میوه داده بود. ما به حساب بچگی گفتیم صاحب باغ نیستش، اینا بریم بچه‌ها بریم از این گیلاسا و آلبالو بود، گیلاس آلبالو بریم از این گیلاس آلبالوها بخوریم با بچه‌ها. جمع شدیم، در 12 سالم بود، بیشتر در 12 فکر می‌کنم 12 13 بیشتر نداشت. با بچه‌ها رفتیم داخل این باغ، رفتیم پای درخت‌ها، این گیلاسا و آلبالوها رو می‌کندن می‌ذاشتن تو دهنم می‌خوردم. من اونجا که می‌دیدم احساس می‌کردم این گیلاسا و آلبالوها مثل یک دونه گوله آتیشه، مثل یک گوله آتیش، مثل زغالی که جرق باشه، یک گوله آتیش یا یک تیکه آهن ذوب شده دارم می‌ذارم تو دهنم که سردم نمی‌شد. یعنی تا جایی که میرفت تو معده‌م همینجوری داشت میسوخت. همین که عرض می‌کنم خدمتتون، عذاب اونجا شخصی نبود که بگم منو عذاب میداد یا مثلا منو میزد یا چه کارم می‌کرد، ولی بدنم گفت آتیش میگیره، میگفت آهن تو آتیش میگرفت بدنم، گفت آهن داغ میریختن روم، مثلا آتیش می‌زدن. فقط می‌دیدم، اگه عذرخواهی میکنم مثلا با زبون گناهی کرده بودم، دهنم گفت آتیش میگیره، تو حرم آتیش دهنم میزد بیرون. فقط مثلا میدیدم فلان جا فلان حرف رو یه نفر زدم، حالا دلش رو شکستم، شخصیتش رو خورد کردم، یه توهینی بهش کردم، با اون حرف من بشنیم شد، میگه مثلا حرم داغ از دهنم میزد بیرون، آتیش میگرفت تو دهنم، میگه آتیش کردم دهنم. مثلا میگفتش برین از باغ فلانی حلالیت بگیرید، مثلا ما رفتیم اونجا نمیدونم میوه آلبالو نمیدونم چی برداشتیم کندیم خوردیم، برین از اون حلالیت بگیرید فلان کنیم، مثلا فکر می‌کرد داره میگه. چیزای دیگه که دیدم، مثلا من میرفتم اون زمان یادم میاد میرفتم زیر دوش آب باز میذاشتم 1 ساعت 45 دقیقه زیر دوش. بعد این آبم همینجور میرفت، مثلا برای خودم میخوندم تو همون چیزایی که مثلا اکثرا این کارا رو میکنن، حالا میخوندم زیر دوش، شیر آب باز همینجور آبم همینجور میرفت. نگاه میکردم اینها که میرفتم تو آب، این شیر آب همینجور آبا داشت اسراف میشد میرفت تو چاه، احساس میکردم از این بالا این آب انگار داره مواد مذاب داره میریزه رو بدنم، داره میره. مواد مذاب داشت بدنم میسوزوند و میرفت، تمام بدنم میسوخت.
یعنی از این درک میکردم که بدنم داره میسوزه. بعدش دیگه واقعا وسواس کلا گذاشت کنار، یا مثلا حمام میرفتم 1 ساعت تو حمام، بعدش میومد، بعدش دیگه واقعا اینجوری نبود، خیلی مثلا حمامش 5 دقیقه تموم میشد میومد بیرون. مورد دیگه هم بود مثلا عرضم به حضور شما، بحث این بود مثلا تک تک از اول بچگی اینا همه رو میدیدم و موردای دیگه هم بود، موردای خوبم بود، مثلا میدیدم خوشحال میشدم کار خوبی که میکردم. مثلا من بچه بودم میرفتم دعای ندبه، هر هفته میرفتم دعای ندبه، اینا خوشحال میشدم میدیدم. هر هفته جمعه ها صبح میرفتم دعا ندبه، میرفتم تو مسجد یا نماز میرفتم. اینا اونایی که مثلا توبه کرده بودم اینا حذف شده بود، نبود، یعنی عذاب نداشت، ولی اونهایی که کار بد انجام داده بودم اینا همه رو دیدم اونا. بعد به خوبارم میدیدم، بعضی خوبا رو میدیدم که خوشحال میشدم، مثلا میدیدم کار خوبی کرد، رفتم نماز اول وقت اینا. بعد برای امام زمان، برای امام حسین، اینا رو که گریه میکردم اینا یک نشاط عجیبی بهم میداد. برای امام حسین گریه میکردم، اینا رو که یاد میگرفتم، این نشاط عجیبی در درون نمیشه بیان کنم، احساس میکردم تمام بدنم خنک شده، یک احساس خوبی بهم دست میداد اینا رو میدیدم. و مثلا نمازهای قضا تک تک میدیدم، به همه درک میکردم. نماز صبح که دیر خوابیده بودم بلند نشده بودم، نماز صبح که بلند نشدم تک تک میدیدم. اون شب تا ساعت 1 شب بیدار بودم، نخوابیدم، دیر خوابیدم، صبح نماز صبحم قضا شد نخوندم. اینا رو میدیدم، به شدت عذاب میکشیدم، به شدت نمازایی که قضا شده بود عذاب میکشیدم. واقعا خیلی زجرآور بود، نمیشه بیان کنی، واقعا سخت، خیلی عذاب آور بود. بالاتر از این عذابی که جسم روح هم میکشید، خب بالاتر از این همه اینا خجالتی بود که میکشیدم جلو خدا. این خیلی بدتر بود، خجالت میکشیدم. بالاترین عذاب به نظر من عذابی بود که خجالت میکشیدم جلو خدا، خجالت میکشیدم، شرمنده میشدم. این عذابش دردناکتر بود بابت هر اشکالی که داشتم. میدیدم مثلا این کارو کردم، خجالت میکشیدم، شرمنده میشدم، چه آدم بدی بودم، چه آدم. این عذابش دردناکتر بود. 2 مورد از اشکالات فرمایش کردیم، بازم هست؟ ماه رمضان بود، موقع سحر من میخواستم دیر بیدار شدم، صدام زدن دیر بیدار شدم، سر سفره موقع دیگه 2 دقیقه بیشتر موقع از اون نمونده بود. اومدم چند لقمه بیشتر نتونستم بخورم، آبم نتونستم بخورم دیگه، همینجور دهنم شستم و همینجور گفتم روزه میگیرم. صبحش بلند شدم میدم معده‌ام داره سوراخ میشه. صبح یعنی نه ساعت مثلا 11 فرداشم جمعه بود، تعطیل بود، یادم میاد. بلند شدم دیدم معده‌ام داره سوراخ میشه، درون داشت آتیش میگرفت، اینقدر گشنم بود، تشنم بود، از افطارم چیزی نخورده بودم، این معده‌ام داشت داغون میشد. 16 به سن بلوغ رسیدم، 16 سالم بود. اتاقم اونجاست، در اتاقی که منو داداشم حالا بهتون نشون میدم اونجا. در یواشکی اینجوری باز کردم که کسی بیدار نشه، یواشکی باز کردم، اومدم تو حال، رفتم توی این آشپزخونه، اینجاست، رفتم داخل آشپزخونه، رفتم تو غذاهای افطاری برای خودم اینجوری کشیدم، سحری کشیدم، لیوان روی بزرگی داشتیم، رفتم برای خودم شربت آلبالو هم درست کردم، قشنگ درست کردم، اینا رو برداشتم توی یک سینی گذاشتم، خیلی آروم که کسی نفهمه. یواشکی بردم تو اتاق، گذاشتم وسط اتاق، شروع کردم می‌خوردن. اینا که می‌خوردم شربت‌ها مثل آب لوش داغ جوش بود می‌خوردن، شربتی که یخ بود اونجا من می‌خوردم، شربت یخ مثل آب لوش و مثل این آب لوش داغ می‌خوردم. اون چیزایی که می‌خوردم، اون غذاام که می‌خوردم میگم مواد مذاب بود داشتم می‌خوردم، آتیش می‌گرفتم، من درون آتیش می‌گرفتم. مثلا بابام یه بار چیز کرده بود که من یادم میاد، تو هم عالم دیدم بابام اومد کمربند انداخت دور گردنم، تسمه کمربند انداخت دور گردنم، آبجیم اومد میزد پشت کمرش که منو ول کنه، ولم نمیکرد. بعد یکم تندگویی کردم بابام، بعد از اینکه بابام منو ول کرد، اونجا مثلا اونم عذاب کشیدم. و دیگه این عذابه چی بود؟ عذاب کشیدید؟ هم احساس شرمندگی، شرمندگی نزد خدا، هم این که بدنم میسوخت، درون میسوخت.
ظاهراً به ازای تمام اشکالات شما دو جور سختی درک کردید. یکی آره شرمندگی پیش خدا، دقیقاً چون خدا یکی رگ هم گردنم به سوختن. خودم نزدیکتر می‌دیدم، احساسش می‌کردم که من یکی هم توجه سوختن می‌کنم. فقط. آره یعنی انواع سوختن بود. آره عذاب کشیدن درونی. این که گذشت، بعد گفتم که اینا رو که دیدم شروع کردم با خدا به صحبت کردم. ذاتاً دلم می‌خواست باشم، به خاطر گناهام بود که می‌خواستم برگردم. گفتم خدایا بذار نماز روزای قضامو بخونم برگردم. خدایا تو رو خدا بذار نماز، خدایا لطف کن بذار من برگردم نماز خدا. اشاره می‌کردم به نمازها، به تک تک این نمازها اشاره می‌کردم با دستم. یعنی دستم می‌آوردم بالا، یعنی دستم اینجوری می‌آوردم بالا، اشاره می‌کردم خدایا بذار نمازهای قضامو بخونم بعد برگردم. گفتم خدایا اگه به خاطر من نمیبخشی من برگردم، به خاطر مادرم گناه داره، این همه سختی دیده، داداشم فوت کرده، داغداره، منم که بیام مادرم هم میمیره. یک لحظه رفتم تو آینده. به محض اینکه گفتید مادرم هم میمیره، آره رفتم تو آینده رفتم دیدم که زیر تابوتمو گرفتن دارم میبرن. رفتم همینجوری داشتم تابوتمو میبردم گذاشتن کنار یه قبری. فکر میکنم همین نزدیک، حالا جای داداشم نیست، یک جای دیگه او ورتر دارن جدیدن دارن قبر درست میکنه این ور. فکر میکنم اونجا بود. بردن گذاشتن تابوتمو کنار قبر. بعد اینجوری جنازه‌مو دادن، کفن باز کردن و بعد همه گریه میکردن، آبجیام و مادرم بابام همه گریه میکردن، فامیل اینا گریه میکردن. بعد جنازه‌مو اینجوری دادن تو قبر. یه دفعه اومد تشییع جنازه نشون داد. دیدم یه تابوتی داره جلوتر راه میره، یه تابوتی جلوتره و پشت سر 300-400 نفر آدم دارن راه میرن. گفت میثم این تابوت توئه. مراسم کلا تدفین و تشییع کامل دیدم که بله تدفین و تشییع، بله پیکر خودتون اونو کامل دیدم. همزمان که میگم حالا با اینا درگیری داشتم، کاملا یک بار رفتم اون مراحل تا خاکسپاری خودمو داشتم. بله میدیدم، دورم جمع شدن، بعد ذکرهایی که میگفتن، سنگ لحد رو که آخر مرحله‌اش حتی مثلا اون سنگ لحد باشه، بله اونا تو یک لحظه همش مثلا تداعی شد تو ذهنم که آره منی که پس مردم. همونجوری که بدنم گذاشتن تو قبر و سنگ لحد گذاشتن و خاک ریختن و رو قبرم خاک ریختن و میامدن با بیل خاک میریختن و خاک ریختن گذاشتن. بعد از اینکه تموم شد دیدم مادرم اونجا یک آه کشید، جیغ کشید، همونجا افتاد و مرد. خودش تعریف کرد که یک مرتبه دیدم هم روی خاک قبر مادرم افتاد، روح از بدنش جدا شد، سر قبرم افتاد و مرد. مادرم افتاد مرد. گفتم خدا میبینی اگه من بیام مادرم هم میمیره، به خاطر مادرم دیگه تحمل نداره دیگه، تا داغ منم ببینه، داغ داداشم دید، بابام اینجوری همه از اول زندگی سختی دیده، از 16 سالش بود اومده زن بابای من شده، همینجوری سختی دیده تا الان این همه سختی دیده، به خاطر من، به حرمت مادرم بذار برگردم. بعد گفت خدایا به خاطر مادرم راستقت ما رو برگردون، چون راستقت به خاطر گناهان، به خاطر از که بر نمیگردونی، به خاطر مادرم برگرد، به خاطر به حرمت مادرم بذار برگردم. همیری که گفتم یک لحظه احساس کردم که مثل چجوری تشبیه کنم، من اینجوری تشبیه میکنم، مثل بادکنک که باد میکنی ول میکنی رو هوا بدون که سرش ببندی، چجوری میره رو هوا. بله. مثل یک بادکنک، مثل اینجوری بدون اراده، مثل یک چیز اینجوری رفتم رو هوا، یک پیچ خوردم، با سر رفتم وسط شکمم، همینجا وسط سینم، با سر اینجوری رفتم داخل شکمم. وقتی وارد بدنم شدم احساس کردم مثل که از لبه تخت، من تخت یک نفره داشتم اون زمان، انگار که از لبه تخت بیفتی پایین، اینجوری یک تکون بخوری بیدار بشی، جوری بیدار میشی، یا یکی مثلا تو خواب یکی بیاد یک لغت بهت بزنه، یک شوک. آره یک شوکش هم خیلی بد بود. احساس کردم یک جوری یک تمام بدنم لرزید، وارد بدنش. دوباره از همینجا من مثل یک بادکنکی که باد بکنم ول کنم، من اینجوری شدم، این حس بهم دست داد، اینجوری رفتم بالا، از اینجا با سر رفتم داخل بدنم. حالا میخوام چشمامو باز کنم، میترسم بازو موجودی که دیدم باز دوباره ببینمش، نمیتونم باز کنم، میترسیدم. میخوام باز کنم، میترسیدم باز کنم، استرس بدنم گرفته بود، باز نکنم مبادا اونجا ایستاده باشه، باز دوباره آمده باشه. یکی از علتایی که من عرضم به حضور شما دیدم اون قیافه وحشتناک اینا داشت، خاطر این بود که
این من ناشکری کرده بودم، آرزوی مرگ کردم. نیازی به توضیح نبود، همینجوری کاملا متوجهش بودید این مسئله؟ آره. به خاطر این بود که بعدش فهمیدم. اون اولی که دیدمش من هیچ توجهی بهش نداشتم، فکر میکردم این جنه، یه موجود عجیبیه، چیه این اومده این که چرا اون موجود از من عصبانی بود، چرا اومد منو از بدن گرفت، اونجا برگ کردم. کاملا واضح و قطعی بود. آره. علتش ناشکری بود. ناشکری، آرزوی مرگی کرده بودم. آرزوی مرگی که کرده بودم. آره قسم داده بودم خدا. هم باعث خشم اون بود، هم باعث اقدام. آره. خاطر خشمش بود. این قیافه وحشتناک، چشمای قرمز و قیافه عجیب غریب و اینا به خاطر اون بود. بعد که من خواستم چشمم باز کنم، میترسیدم باز اون بیاد بالا سرم. از یک لحاظم خوشحال بودم که برگشتم. خیلی خوشحال بودم. بی نهایت خوشحال بودم که خدا به خاطر مادرم، به حرمت مادرم گذاشت برگردم. من بیشتر بمونم آقای علی درودی برگشت به خاطر مادرش بود. یعنی مادرش خیلی داعش میکنه. الان کانادا این آقای علی خیلی داعش میکنه، خیلی اصلا علی درودی دوست داره خدا وکیل. از اون صبح مسجد شروع کرد به اذان دادن. من بدون که خودم بلند شم، بدون که اینجوری بیام دست بذارم به زمین بلند شم، من اینجوری بلند شدم بدون ارادی برای نماز صبح. برای نماز صبح با این حال بلند شدم. نمازم دیر نشه، چون دیده بودم اونجا، من دیدم که نمازهای صبحی که قضا شده بود چقدر عذاب آور بود. دیده بودم نمازهای طول روز مثلا قضا شده بود. التماس کرده بودید بذارید برگردم واسه که همونها رو بخونم. دیده بودم چقدر عذاب آور بود، چقدر زجر آور بود. فرصت خواسته بودم که برگردم اونها. و حالا این همون فرصت است. فرصته بود. ایشون خیلی رو نمازشون نماز میخوندن و ایشون الان نمازشون خیلی بیشتر پابندن. نماز صبحش حساس‌تر شده بود، بلند میشد، حتما بلند میشد نماز صبحشو میخوند. بلند شدم در اتاق باز کردم، رفتم تو حال. اولین چیزی که دیدم مادرم، من که ندیده بودم مادرم چجوری خوابیده بود، چه پتوی روش انداخته بود، چه پتوی چه رنگی انداخته بود، به چه حالتی خوابیده بود. دقیقاً همینجوری که از در رد شده بودم، من در اینجوری بود، دقیقاً به همین حالت مادرم خوابیده بود. پتو سبزم روش انداخته بود، اما پتو سبز تو در رد شده بودم. یعنی محمد علی که بیرون از بدن بود چیزی دیده بود که الان وقتی به بدن برگشته میبینه همونه. بله. همون پتو، همون نقطه. علتی که اصلا چشماش هم همونطور باز و همینجور باز به سمت در اتاق منم خوابیده. همه چیز درست بود. همینجور به همین حالت. رفته بود پیش خدا، حتی فوت کرد، روحشون از بدنشون جدا شده بود. تایم صبحش اومدن به من گفتم مادر من دیشب مردم. گفتم مادر خدا نکنه نگو این حرفو. گفت مادر به خدا مردم. گفتم مادر اگه تو بمیری منم میمیرم. من از خدا شما رو خواستم، من از خدا یه دونمو خواستم، من خدا تو رو از من نمیگیره. لاغن از خدا خواستم تا موقعی که من زنده ام خدا شما رو از من نگیره. گفتم مادر من حوصله ندارم، حسی ندارم، برای من تعریف نکن، برای من از این حرفا تعریف نکن. و متوجه شدید که شما در عالم واقع اومده بودید، از اون در عبور کردید. نه با چشم بدنم، با چشم خودم. آره، با چشم واقعی، خود واقعی. آره. جناب درودی عزیز، ما مقایسه میکنیم به کمک تجربه شما اینجا، یعنی عالم جسم رو، درون جسم، و آنجا عالم بیرون از کالبد. میزان واقعی بودن اینجا چند درصد، آنجا چند درصد حداکثر؟ اینجا 10%، اونجا 150%. میزان آرامش ممکن اینجا و آنجا؟ اینجا 5%، اونجا 1000% یا بیشتر. وسعت دسترسی اونجا بیشتره. اینجا 1%، اونجا مثبت بی نهایت درصد. مثبت بی نهایت. قدرت و توانمندی که انسان در خودش میتونه درک کنه اینجا 1%، اونجا مثبت بی نهایت درصد. قدرت دیداری و بینایی اینجا 5%، اونجا مثبت بی نهایت. شنیدار 5%، مثبت بی نهایت. برای شما پیش اومد بویایی رو اونجا تجربه کردین؟ نه، بو تجربه نکردم. چشایی پیش اومد اونجا براتون؟ همون میوه‌ای که می‌کندم می‌خوردم. بله. خب آره، مثبت بی نهایت. اونجا مثبت بی نهایت. اینجا
اینجا 5%. لامسه مثبت بینایی آره. اینجا لامسه اینجا که 30%. ترس 20%. اونجا هر چی ترس بکشی دیگه آخر نداره. مثبت 500%. 500 بله 500. احساس حیات و زندگی اونجا هم زنده بودم، خیلی زنده بودم. 1000%. 1000% اونجا. اینجا 1%. احساس حیات و زندگی در دیگر موجودات. پیش اومد اونجای موجودات رو ببینید احساس کنید این موجودات زنده هستن؟ نه نکردم. قدرت یادآوری و حافظه اینجا 1%. 1%. خودم بخوای بگم 0.5%. 0.5% یا 1%؟ 1%. 1% در مقابل اون بی‌نهایت. بله. سبکی و رهایی اینجا منفی بی‌نهایت درصد. واقعا زجرها برای دنیا. اونجا مثبت بی‌نهایت. خستگی و سنگینی اینجا چقدره؟ اونجا چقدر؟ اینجا خیلی بی‌نهایت. اینجا خستگی بی‌نهایت. آره دیگه واقعا مثبت بی‌نهایت. مثبت بی‌نهایت. اونجا اصلا خستگی نداره. خب نه منفی بی‌نهایت. برعکس منفی بی‌نهایت. آره. جناب آقای درودی عزیز خیلی خوش آمدید. لطف کردید. ارادتمندم. خیلی خوشحال شدم. سلام ما رو خدمت پدر محترم، سلامت بشه قربون شما، مادر بزرگوار، بزرگی شما رو برسونید، خانواده عزیز برسونید. ارادتمندم. از اینکه سر قرار حاضر شدید قدردان شما هستم. ارادتمندم. اجازه میخوام که قرار دیگری هم تنظیم کنیم برای دیداری بهتر انشالله. و قرار ما این بشه که انشالله او بر همه ببینیم. انشالله یک جوری انشالله زندگی کنیم که آره وقتی به خانه اصلی مرسیم انشالله دیگه نه ترسی بشه، نه با خوشحالی باشه، نه حق مردم، حق خود ما، حق خدا ما قضا شده باشه چیزی. بله واقعا. و نگران پشت سر نبشیم. بله واقعا. بخیم برگرده. بله. شرمنده نبشیم. شرمنده نه خود ما، نه خدا ما، بله. نه مردم. بله واقعا. و سربلند انشالله پر از اطمینان، انشالله غرق در آرامش و پر از عزت و افتخار بشیم از هر کاری که انجام دادیم. شما هم انشالله تلاش بفرمایید همه با هم سعی کنیم سر این قرار زیبا با بهترین قرار حاضر بشیم و این قرار برقرار بماند تا روز قرار. بیقراریم تا قرار. دنیا به پابوس تو آمد، مأنوس مشو. به کابوس تو آمد، مأیوس مشو. آرام باش که بیدار خواهی شد. و در پایان سلام و نور مهربانی خداوند بر شما تابنده تر از